Excel sheet options. در sheet options یا sheet options group sheet right to left جهت اسپریدشیت ما رو چنج میکنم و در اینجا داریم گریدلاینز که فعلا گریدلاین یا چوکات یا باردرهای صفحه رو نشان میده. اگر تیک مارکش پاس کنیم باردرهایش حذف میشه و امی باردرهایش در وقت پرینت کردن وقتی کنترل پی رو میزنیم در پرینت آپشنز میره باردرز یا گریدلاینز پرینت نمیشه برای فعلا. لیکن اگر ما در اینجا برای پرینت هم تک مارک کنیم گریدلاینز ها وقتی کنترل پی رو میزنیم در پرینت آپشن میره در اینجا وقتی پرینت میکنیم گریدلاینز همراهش پرینت میشه. یا سر یک بار تک مارک میکنیم و اگر از اینجا کار نداد می اند پرینت تایتلز از اینجا گریدلاینز تک مارک میکنیم حالا کنترل پی رو میزنیم میبینیم که گریدلاینز یا مو خطهای صفحه همراهش یک جای پرینت میشه. ضرورت به رسم کردن باردر نیست و هیدینگز امی عنوانهای صفحه فعلا نشان داده میشه. اگر تک مارک پاس کنیم هدرهای کالمز و روز حذف میشن و همچنان اگر پرینت را برش تک مارک کنیم وقتی پرینت میکنیم کنترل پی امو هدرهای روز و کالمز هم در اینجا همراهش پرینت شده میشه.